دوستا و قومای گل سلام د زیری یک تن از ویدیوی ما که ما پرسان کردم چرا حضرت 130 سال قد خورا راست نتنسته در زیر زو توتال دو دنه هی کامنت هم آده دونی یوتیوب ما چینل ما و یک دوستا کسته از ما پرسان کرده سر نشنالیزم را منی حضرت چطور میگردین. در نظر از ما بسیار اهم سوال بود. امروز خاطر ما میخوایم در این ویدیو کسته مختصرا بسیار مختصرا جواب پیش کنم از خاطر اینکه از مهم روز آخری روزه است. نالیم شاوید است. هوا هم کسته ابری نال کسته در والکل که تازه بارش کسته میخوای شروع شنه نزدیک تایم افطارم میشه. خب به هر حال ما کسته کوشش نم جلدی کسته جواب از قمار بدم چون که در نظر ما اهم است که این خوب باید جواب شی بسیار تفصیلی باشه و انشالله باشه دگو موقع مناسب. فی الحال ما کسته سه چالنجی که قوم پرستی آزرگی فیس من اونار کسته دوبارش کسته گپ میزنم ما کسته نوت خور انجل کای کدوم خاطر سرمت نوت خور کسته تو من خاطر طرف تا کسته وقتی تو. خب ما پیش از اینکه سه چالش رو بگم ما کسته قدش مو قصه میگم قصه حقیقی که مطلب قد از ما کسته ذاتاً فیس شده. شاید اگه یک ماه پیش بود مطلب مو یک ریزه میتر که مطلب قد دوستاش تدی بندارم کردی منی ازو کسته دنا خاتوی انگریز وقتی که مطلب میگبی قصه مهاجرت یعنی چیزاش دو خاتوی انگریز کسته قزمو قصه کرد یا قصه تاریخی آل معلوم نیه دیگه مطلب وقتی که قصه تاریخی کی موشه تو خبر نی که واقعا ریشه تاریخی داره یا که مردما اونر جور کرده دیگه یا افسانه است در زبان آذرگی که ما میگیم دیگه ما خبر نیستم لیکن او یک افسانه قد از ما قصه کرد. قصه زوی تربط که مطلب گفت وقتی که بادشاه ایران در مقابل اسکندر مقدونی که است وقتی که شکست مخوره دیگه اینا کسته توتامونه اینا کسته مثلا سرزمین ایران توتانه اینا کسته مطلب مو حساب کنو که وقتی که ناگه ایرانیار میزنه دیگه معلوم دار است اونایی که حکمران طبقهش بوده اونا مطلب توتانه طرف هندوستان کسته مور برای پناه وقتی که نه در هندوستان میرسه دیگه اونجی بادشاه هندوستان مگه خوب مطلب شما کسته برای پناه آمدین مطلب ملک شما تباه شده مطلب قبضه شده تباه شده شما در عنوان مهاجر آمدین دیگه نال مثلا کسته مو چرا شما به سرپناه هستین گوشنه هستین چیز هستین ما شما شیر میدی دیگه نی شیر خورده در عنوان انسانی هم دردی باز مطلب ملک از مو برای شما کسته جگانی هم برای مو مطلب برای شما خوش آمدید نمیگید از این ملک مطلب شما برن دگو ملک دیگه کسته پناه بگیر مطلب شیر خورده کورشم پور شده مطلب زندگیشم بچاو برن دیگه ملک برن دیگه باز وقتی که کاسه شیر ماه باز مگه ایرانیا کسته این چکار که از ناخون کسته انگشتری طلا که بود ور کسته گرفته من کاسه شیر انداخته ور واپس ده پیش بادشاه هندوستان کسته رین دیگه بادشاه وقتی که مطلب تو که خو اینا کاسه شیر واپس ری کده که تو از بنیزی کاسه شیر کسته طلا بدرم شه دیگه اونو مطلب یک پیغام بود برای بادشاه هندوستان در اوزو زمان کسته که اونام که مطلب مو ماده صحیح است مو مطلب بے پناه هسته مو مطلب ملک متباش ده مهاجر شده مو مطلب ماده برای پناه لیکن مو صرف برای زینه ماده که برایش مو بوج جور شنی تو مقدس خود کسته طلا میره دیگه اینجی طلا کسته صرف د عنوانی چیز است مطلب د عنوان یک سمبولیزم است که مطلب تور مطلب مو که ماده مو برای معاشره شما کسته بوج جور نمیشه بلکه مو برای معاشره شما کسته دولت میره اون یک پیغام است باز امروز خاطر اونا بادشاهی هندوستان کسته اونا رو ویلکامینگ میگه دیگه امروز خاطرم کسته شما امروز که تو غننده منه هندوستان پارسی کمیونیتی کسته بسیار کامیاب رفته وجهش کامیابیش چیز است که اونا قد از خود کسته صنعت آوردن اونا کسته قد از خود هنر آوردن علم آوردن اونا منی تجارت و منی هر شعبه کسته پارسی کسته اونا کافی منی هندوستان پیش رفته دیگه امروز خاطر اونا حصه معاشره هندوستان ترشده که هندوستان بغیر از نه خو مطلب حساب کنو که یک کلان کمی محسوس نه شما از فیلم اندستریش گرفته تا صنعت شیر گرفته تا دمری ساینس و تکنولوژیش گرفته تا من سیاست هر شعبهش که شما توخ کنین پارسی زبانای هندوستان کسته بسیار کلان رول داره منی پاکستان کسته کلان رول داره. خب این قصر ما سوال کسته درباره ازی بود که مطلب ما نشنالیزم آذرگیر چطور میگردم لیکن ما قصر چر برایش میکردم قصر چر تر کردم چر که ما از
آخری چالنج لیتست چالنجی که مطلب آزره که درو نشنالیزم آزرگی که درو فیس منه اور کس ما درو قچم قسن و او چیز است اوی است که اور کس ما میگم چالنج زبانی. خب پیش از اینکه ما مطلب چالنج بگم ما باید اول دو چالنج دیگر بگم که مثلا دینوان تاریخی تمام دوستا تمام قوم خبر هستن که هزارجات یا هزارستان مطلب تر شارای کلان نداشتن. منی ریزه علاقه که آزرگو بودن، هر علاقه که است و از خود یا خان داشتن یا میر داشتن یا بیگ داشتن. باز مردمایش که است قدمزو خان، قدمزو میر، قدمزو بیگ، قدمزونا که است خود خور شناخت خور قدمزونا که است وابسته خیال مکدن دیگه. امزو خاطر که است رایولری یا مثلا که است زبان آزرگی کی سیالدرگی که دمنی خانه دمنی میر و دمنی بیگ کی بوده او سیالدرگی را مثلا مردمای علاقهش که است سیالدرگی از خودون که است خیال میکرد. و امزو خاطر تو منی چرکی دمنی تاریخ آزر بسیار کهنه تا فول تا دور که متوخنی ریشه تاریخی عمیق داره. امزو خاطر حصه نفسیات آزر است. امزو خاطر مو هر جای که آزر موره از عام و خاص شی تمام شی که است سیالداری بسیار کلان حصه نفسیاتی آزر است. از کلچر که تیر بیخی منی دی ان ای آزر که شامل شده. آزر کی سیالداری نکنه و آزر اید نیه دیگه تقریبا متوقع. و امزو خاطر آزر که است چر او ریشه سیالداری از کجا آمده؟ مطور که ما گفتم از دمنی طرزی ساختار اجتماعی آزر است. او دوزو استایلی که آزر که است اجتماعی خوره یا معاشره خور که است استرکچر که مکد بنیاد ازو که است جوشته. خب بز دیگه نال مطلب که است خانی بز او که است برای نشنالیزم آزر که است خانه که است بسیار کلان چالش بدن. خاطر زو کلان چالش بده که خانه که است یا مثلا میر یا بیک بوده اونا که است نمیخواسته مردمایش که است بور مطلب اینا که است یک جایکیش نزدیک زیردش چی برو بدرشن از کنترلش که است برو بدرشن. بز امزو خاطر اونا که است مو کنترل خوره ولی مردمایخ میشتن. بس او چکار میشه از بعد که است وقتی که انقلاب مایدمون افغانستان که است که مثلا که است مجاهدین ما و مجاهدین که است اول خانار میزنه دیگه شما خبر است استوریش که است خانار که است مجاهدین میزنه و اون خانی نظامی حاضر که است چپم شو کلپس من. وقتی که خانی و میری و بیگ که از میدان جمع میشه در جای خان و میر و بیگ که است حزب ما یعنی شما تمامی شما خبر هستند که سیالداری که خانه که دیگه مکد میرا و بیگا مکد یال که است سیالداری حزبی که است. شما خاطر شما میگن که منی آزر که است 8 حزب است. شما خبر هستند و او حزب که است بسیار منی قتل و عامها منی از یک دیگه که است جنگ کنو قتل عام کنو چیزا کنو منی ازو که است بسیار مطلب منی یک دیگه که است شامل بده دیگه. ما ضرورت نیست که دیتیلش بگم شما تمام شما خبر هستند دیگه. او سیالداری حزبی که است منی آزر که است مومنه خو سیالداری حزبی او زمان که مطلب حزب وحدت یا اشتن حزب را که است یک جایکین متحد نه یک حزب وحدت میشه. این بسیار کلانترین سنگ مایل است. منی نشنالیزم آزرگی منی قوم پرستی آزرگی کلانترین سنگ میل کلانترین اچیومنت که شده وجود حزب وحدت است که با مزاری به شک خود مطلب قد یک حزب تعلق داشت لیکن خود که از او حزب خود بالتر میگیره و حزب وحدت در تشکیل میده تمام احزاب را که جایکینه ای که است مثلا یک کلانترین چالش را که است منی آزرگی حل منه. لیکن بد قسمتی بعد از با مزاری که است ای واپس که است شکل میگیره. لیکن علاوه ازو حال مطلب حکومت یال خو حزبام ختم شده یال خو مطلب حزب وحدت هم نمانده حزبام که تقریبا ختم شده دیگه. در این دوران که است یک نوع چیز که تشکیل میده و خاص طور پر بعد از آمدوی سوشل میدیا بعد از اینکه مطلب من یک دور ماده که مطلب امیدی بود که وقتی که سوشل میدیا ما وقتی که اینترنت ما آزرگوی که کانکت میشه از پوره سر دنیا یک گفتگوی که دمنی آزرمشه ای که است قوم پرستی آزرگیر که است هماهنگ منه مثلا که است آزرگور از منی از علاقایی از منی منطقه گرایش برو بدر منه از منی حزب گرایش که است برو بدر منه سیالدرگیر که از منی آزر کم منه مطلب فهم تفهیم که است منی آزر که است زیاد نه. لیکن بد قسمتی که است او نشد از خاطر از اون نشد که مو که است در یک نوع تا یک نوع استایلی منطقه گرایی ماده مطلب که مطلب سیالداری منطقه گرایی در بنیاد خان و میر و بیگ بود از وضو که است سیالداری حزبی که است شد بزیال که است چکار که سیالداری زبانی که است منی آزر ماده
دیگه همزو خاطر کسته اینی اولنا یک قصه که ما کدم قصه ایرانیار که ما کدم زبان خاطوی انگلیس کسته خاطوی زبان امریکایی کسته او کسته بنیاد چی اصل دینین جسته کیر ما میخوایم برای شما کسته توضیح بدم چرا که موجوده چالنجز موسته موجوده چالنج چی کارش ده که آزرگو د بنیادی دیسکشن هایی که بلی سوشل میدیا شده آزرگو کسته دو تقسیم شده یک آزر است که مگر نبود کسته د زبانی فارسی کسته این دفعه کسته ایر ما چیز مگم ایر کسته ما مگم سیالداری زبانی زی بنیاد شده که آزرگویی که خیال نکی فرم سال ما د کویټه نمندم یا فرم سال ما د کویټه پیدا نشدم یا تعلق ندارم او آزرگو کسته مگر نه مو کسته باید زبانی فارسی رو کسته د بنیادی نشنالیزم آزرگی کسته بیلی مسئله ای است مو دوباره ترمز قصه خاطوی انگریز منم که ایرانیا که دوباره ایرانیا گفت ماجرا ایرانی خالو اونا چیکار نه او ماجرا که د هندوستان رفتت مطلب اونا را کست هندوستانی کتاد خوشه شما مهاجر هستین و در بنیاد چیزشون در بنیاد انسانی همدردی مشمور کست شیر میده اگر ایرانی در دیس چی طلا نمو بود اونا کست سر از شیر من یک دیگه کست جنگ مکد یا اگر اونا صرف پناه میداد میگفت خب مشمور پناه میدی مشمور کست شیر میدی باز نام گفت یاری سی از ما کست شیر کم بلام شه یا فر مثال ما اگر گو گب دیم بی این از مو ناراض نی شاید هم شیر کست بلی از مو کست بند کنه و زمز خاطر اینا کست یک دیگه خور کست کوشش میکد که زیر کنه یک دیگه کست کوشش کنه زیر کنه و خود خورده پیش چیمی هندوستانی کست و کست شیرین کنه خب ما ایر کست چرا درو قدش ما میگم از خاطر زی میگم که دوستایی که مو کست فارسی گرایر کست گپ میزنی دیگه اونا مثلا یک طبقه شسته که مثلا اونا میگه مثلا فارسی یک کلان تهذیب بوده یا کلان تهذیب بوده مثلا مو کست منیز کانتریبیوشن داره دیگه مثلا مو کست خود از تهذیب اگر جدا کنی مثلا مو مزیال این مثال مزوم شه که متمو کلان حصه تاریخ خور کست ازیات خوری کنی این گپ صحیح مطلب لاجیکل است لیکن این اصل گپ نیست اصل گپ از خاطر زین نیست که مثلا آزرگویی که در ایران رفتن یعنی شما خودتون چه مشکلن یک سال نیه دو سال نیه از پیشنه 40 سال است که آزرگور کست میگره سری باردر اونا بچارگو ما برای مزدوری کار برای خاندو اون چی کست شیرز گوشاش گرفته واپس ده افغانستان پورتاونه و واپس ما این واپس پورتاونه واپس ما واپس پورتاونه هر چی قص کی اونا مگه مو شیعی هر چی قص کی مگه مو فارسی زبان است هر چی قص کی مثلا ده جنگ ایران عراق شد رفت خودون قربانی کردن ده جنگ سوریه شد خود رفتن قربانی کردن هر چی قص کی قربانی میدن هر چی قص کی چمچگرینن هر چی قص کی چیزان ایرانی هم نه شما بیشک زبان تو فارسی است بیشک تو مذهب تو شیعه است لیکن تو حصه ازی تهذیب نیست قبول نمونه هر چی کی آزرگو هر کار کی آزر کی هر رنگ کی مونو نام نه شما قبول نداره صحیح است شما درو شما دعوانه کی موسی تهذیب اونایی که هستن اونا شما قبول نداره اما ترکست تاجیکان است تاجیکار آزرگو که هر کارمون آزر قبول نداره وشونی واپس پس طرف زبینی پچقشم یا پس کست طرفی مشهور شیر مگه یا پس شیر مگه انت شمو کی هستن یا مثلا کسته خلاصه از هر لحاظ کسته کوشش مونه کی آزر زیر کنه چای که ایرانی است چای که مثلا کسته تاجیک است بد قسمتی دیگه ما او خوش قسمتی میشد که اگر اونا خوشدلی آزر قبول میکرد واقعا کسته آزر هم که تاجیک قبول میشه هم که آزر هم قبول میشد لیکن حقیقت است که قبول نمیشه دیگه مزوری است که آزرگو که است اونجا موره فر مثال ایرانی هم مثلا مرافت تلانه هم داشت دارم گفت خب مش مور انسانی هم دردی شمور شیر میدی لیکن از ملک از مو برو بدرشن مش مور سیس خود که است قبول نمونه اینجا هم که است آزرگو که موره چرا که آزر تلانه داره آزر تلانه داره اگر فر مثال آزرگو که است دینوانی مهاجرت که رفته ایران اینا که است تلا می داشت مطلب کانتریبیوشن می داشت نمانی مثلا ناکسته صاحب علم بود صاحب تکنولوژی بود ناکسته صاحب صنعت بود صاحب پیسه بود یقین کو ایرانی کسته چر د مقابل عربا چیز است چر پیش عربا دوم خامه هرچی قصد که عربا شرزمانی ملک کش کده ایرانی برو پرتاومونه بعضم کسته زارینه نه شما حصه جبهه مقاومت شما حصه جبهه مقاومت ار اوناک شر کفر مگر چیزانه پرتاونه واپس کسته دوم شی میچسبه نه مو کسته حصه زی ایسی شما هسته هر چی قصد که عربا شر خوش نداره دیگه این مطلب شما این تمام وجهش چیز است که او طرف پیسه داره این طرف که آزر است که هم مذهب شی است
هم زمان شسته چرکی نداره دیگه. و حقیقت است که آذر صنعت نداره. آذر کسته یگو تکنولوژیش مورد دادن نمیتونه، پیسش مورد دادن نمیتونه. مطلب کنتریبیوشن که تو نداشتی خب مردم خوش نمیاد، دخانیش نمیاد دیگه واپس دیگه. مزو خاطر کسته مو که مطلب از بنیاد زینی که مثلا مو که د آذرگی گپ میزنی ورم زبان آذرگی کویتگی از خاطر زو گپ نمیزنی. ما بار بار اکسپلین کردم که مو کسته قد فارسی تعصب داشته باشی یا مو کنتریبیوشن آذر کی درباره فارسی کی کده او ایگنور کده باشی یا مطلب از او تاریخ خو چیز نه، او حصه تاریخ موست، او حصه میراث مو است، موز میراث خن کار نمونی. فارسی زبانی مادر است، موقت فارسی رو خوش دارم، لیکن چرا حقیقت دنیا است که فارسی زبانایی که است چه ایرانی تاجیک است آذر ریسیخ قبول نمونه. از خاطر آذر برای شناخت جدا خو زرد یک نو زرد یک زبان داره که واقعا خود آذر رو جور کرده و آذرگی کویتگی ای چیزر داره چرکی از هر علاقه آذر اینجا ماده. از پیشم گفتم وی که از دایکندی آمده، دایزنگی آمده، از بلخ آمدن، از هرات آمدن، از کابل آمدن، فرمثال از غزنی آمدن، از جاغوری آمدن، از ایران آمدن، از هر علاقه که ما د کویته که ما تمام آذرگی کویتگی ام بفهم ام یاد میگیره. پس یک میلتینگ پوینت ای د یک خاص آذر د یک خاص طبقه آذر تعلق نداره، د خاص منطقه آذر تعلق نداره، گو خاص حزب آذر تعلق نداره، تمام آذر تعلق داره. امز خاطر کسته بیشک این مثلا بنیاد چی از درجات بیروش داشته، لیکن یک چیز است که تمام آذر کسته یک جاکی نه، تمام آذر خود قدزی ایدنتیفای نه. اگه جاغوری هستم کویتگی گم میزنه، دایزنگی هستم، دایکندی هستم، کابلی تو، هراتی تو، بامیانی تو، هم هر جایی که تو بگی. پس اونها تمام شکست آذرگی کویتگی کسته د کویته آبادی دارن، از بیسود هستن تو د آذرگی و کویتگی گپ میزنن. خب باز اینال مثلا کسته طرفی اصل موضوع کسته مورم که مثلا کسته که او یک چالش دیگه مثلا چالش مذهبی است پیش از که منچ پیش برم. خب این چالش زبان مطلب مو یک چالش چیزا داشته منطقه‌ای داشته نه، مطلب که د بنیاد خان د زواد من چالش مذهبی حزبی مو کسته داشته. پس اینال کسته مو کسته چالش زبانی داره و علاوه از کسته مو چالش مذهبی هم داره. شما خبر هستین که اسماعیلی هست و میتر کسته سنی است و اکثریت آذر کسته با شیعه است. پس خو لازمی است که بحثای مذهبی که پالم شه تعصباتی که آذرگوی سنی کی داره خو قد صحابه دارن یا مثلا قد از او چیزایی که مثلا شیعه که مثلا او قز افینیتی نداره، مطلب در جذباتی تعلق ندارن، خو نه دلش بد میشه. یا مثلا اسماعیلی هست نه. پس امزو خاطر برای زو که مثلا انگریزا که او مسئله حل کرده او آسان است. مسئله درسته که اول وقت که تو مطلب نشنالیزم آذرگیر تو گپ میزنی، وقت که تو میگی آذر است، آذر شیعه نداره، سنی نداره، اسماعیلی نداره، پس وقتی که تو مذهبی بحثا که موشه، تاریخی بحثا که موشه، مطلب کسته آنستی مطلب تقاضایش می است، انصاف پسندی تقاضایش است که تو بله مردم باید پابندی نزنی. دزینگی که مثلا یار ما چرک شیعه مثلا یگو حصه تاریخ تو بیان نکو که جذبات از ما مجروح میشه. یا مثلا ما اسماعیلیم یک حصه تاریخ تو باید بیان نکنی چرکی جذبات از ما مجروح میشه. یا مثلا یک حصه تاریخ تو بیان نکو چرکی ما سنیم جذبات از ما مجروح میشه. نه، مثلا یک تاریخ که تو پیش نی تو باید کسته روایاتی آر دو طرف کسته پیش کنی. روایات آر دو طرف خوب که یعنی کسته منابع مذهبی، منابع مذهبی سنی، منابع مذهبی شیعه، منابع مذهبی نیوترال سیکولر. بس ازو بعد د بنیاد ازو پیش کنی که یار خوب مطابق عقل، مطابق منطق اصل چیزه. مثلا تو اردو سیکتر که تو پیش کنی بس طرف چیزش امزو خاطر کسته تو باید بله علم، بله تاریخی تجزیه، بله زی چیزار باید قد جذبات خو کسته چیزه نکنی. و ای کسته کلچری مغولا هم بوده. مثلا کسته ما قد پروفسور از ما کسته یک دن یهودی بود، ما کسته قد چکی مشیشتی دوباره مغولا گم میزد. اون گفت ما یک چیزی که از مغولا رو کلو خوشم ما او کسته دربار مغولا است. دربار مغولا کسته خودون چی نه مسلمان بود نه عیسایی بود، مطلب شروعات چی از بعد چی کسته کنورت شدن. مثلا اونا دربار میشت، منی دربار کسته عیسایی هم کویم کد، هندو هم کویم کد، شیعه هم کویم کد، سنی هم کویم کد، عیسایی هم کویم کد، یهودی هم کویم کد، علمای از مختلف مذاهب را از مختلف سیکتر کسته کویم کد.
خودش میشیشت اونا رو شما منیخ مباحثه کن آزاد مباحثه بغیر خوف بغیر چیز اونا مباحثه میکرد اونا کست میشیشت گوش میکرد. یعنی خانای مغول، سردارای مغول، بچه های مغول یک بسیار کسته از لحاظ مذهبی کسته در چیزه داشتن، تالرنس کسته بسیار زیاد بود و بسیار کسته چیزا میکرد انکاریج میکرد که این کسته مذهبی بحثا کسته بالکل دو اوپن شنه، بالکل بغیر از چیزا کسته. بزمزو خاطر مختلف مذاهب که مردم که بودن از مختلف زبان از مختلف مذاهب حصه فوج بوده، حصه حکومت شکسته بوده. بزمزو خاطر تو مومن که مغولا کسته هم منی عیسایی هم داشتن، هندو هم داشتن، بودمت هم داشتن، مسلمان هم داشتن، شیعه هم داشتن، سنی هم داشتن. منی خودی این چیزا کسته مختلف مغولات مختلف میلای کسته مختلف مذاهب کسته چیزا کنورت شدن. بزمزو خاطر ای کسته حصه فرهنگ از راسته، حصه کلچر از راسته که باید کسته اوپن باشه که تو حاضری سنی یا حاضری اسماعیلیه یا حاضری 12 امامیه باید کسی اوپنلی دیسکس بکنه. بالکل یک چیزی که خلاف امامش موشه، خلاف صحابهش موشه، خلاف خلاصه کسی عقایدش موره، بالکل اوپنلی باید بشنی کسی گوش کنی. مثلا تو باید اگر تو بلی کوئی چیز عقیده داری تو باید هم یقین داشته باشی که هرمی عقیده از مقصد مضبوطه که مردم اگر اونایی که د مخالف شي دلیل میره تاریخی واقعات بیان یا چیزا نه از او باید عقیده شور نخوره. اگر مثلا عقیده شور مخوره یا جذبات مجروح میشه مثلا او عقیده کسته شاید قز مضبوط بنیادا نداره دیگه، کسته تو تعصب است، تو کسته زیادتر است. بزمزو خاطر اینی یک کلچر است که ما باید کسته اور پروموت کنی، منی از کسته دوباره کسته زنده کنی شره که کلچری تالرنسی، کلچری دیبیت، کلچرلی اوپن گفتگو، کلچرل ازی که مثلا کسته تو دوباره هر چیز تو باید دیسکس بکنی بغیر از اینکه پابندیش نه. اگر این ولتیز اگر موی کلچر رو وردی که مطلب یک کټه خطره برای حاضری است که مو بگیار دوباره از گپ نزن که کسته جذباتی اسماعیلی مجروح شه، دوباره از گپ نزن که جذباتی سنی مجروح شه، دوباره از گپ نزن که جذباتی شیعه مجروح شه، دوباره از گپ نزن که مذهبی مذهبیای مجروح شه. ای اگر موی ترکدی ای کسته مو دروازار برای بند بنی. ای از دل از ای کسته صرف تعصب هی بدرم شه، از دل از ای صرف تقسیم هی بدرم شه دیگه. امزی خاطر حل ازی کسته علمی است، حل ازی است که مو کسته چیزه دلیری علمی داشته باشی که قد دلیری قبول کنی، هر چیز دیسکس بتنه و آنستیش داشته باشی که مطلب هر چیزی که مو گپ مزنی قد آنستی گپ نه، قد تعصب دباریش کسته قضاوت نکنی. خب واپس مایم طرف اصل چالنجی که مثلا نشنالیزم از فیس منه او چالنج از است که مو گول خود دیفاین نکنه، گول خود دیفاین نکنه. نال شما پس پشت از من اینجا یک دانه درخت سیو خو کسته مثلا یک دانه درخت گلگلابی جنگلی است. خود درخت شما خبر است گول خبره دیگه، او گول خبر که انسان اینی درخت که ما کشت کردم از منیزی سیو برو بدرم شه، از منیزی ما کشت کردم گولی گلگلاب کسته برو بدرم شه. نشنالیزم از رگی که ماده مو کسته گول شر مو خبر نیسته، گولش خبر نیست. یک گولی وی گسته که مطلب از رگم گرمو از ارجاع در آزاد نیست، خود ملک جور نیست، خود حکومت جور منی. او یک استیپ است، یک استیپ است، او یک ریزه استیپ است که تو از خود ملک جور کنی. چرا از ملک داشته دیگه تو ملک آزاد کنی، از خود حکومت جور کنی. او یک ریزه استیپ است. اصل استیپی که در نظر از است که هر نشنالیزم نه که مطلب صرف از رگی، هر نشنالیزم بنیاد چی نیست که تو گرما یک قوم از من اقوام عالم استم و هر قومی که من از دنیا آمده اونایی که کامیاب قوما اونا از خود یک تهذیب داشته پس پشت خود. مثلا رومانا که یک تهذیب داشتن، مصری از خود تهذیب داشتن، ایرانی هستن، چینی هستن، نه کامیاب قوم هستن دیگه. تو میگی ما کامیاب قوم اگر تو میخوای جور شنی، تو میگی یار ما نشنالیزم از مو اینی تخم است که ما کشتنو تک درخت تو یک دونه تخمش کشتنی ریزه دیگه یک سیر کشتنی و زو کسته درخت جور میشه، درخت سیو میده دیگه زان فروتش کسته سیو شه. عالم که تو نشنالیزم از رگیر که تو بنیاد چمیلی تو سیو تو گول است، تو چیز است، گول است تو است که تو یک درخت است معنی باغی هیومانیتی دیگه، مطلب پوره انسانیت دیگه باغ ورست تو یک دونه درخت است و یک دنهش میگه ما سیو یک میگه ما شفتالون یک قومایی که مطلب او چیز است. اند گول است تو سیویلایزیشن است، تهذیب است که تو بنیاد یک تهذیب میلی دیگه. همزو خاطر وقتی که تو قوم پرستی خود دیفاین کردی که مقصد از مو بنیاد یک تهذیبش دوست، یک تهذیبی که برای انسانیت اونا واقعا مفید باشه. و از وقتی که تو گول خشتی بس تو گول خودت نمونی که ما اینجا یک دو دنه سیتی چیزا میگرم
کانسلری میگیرم یا ما کست دودن سیتی ام پی ای میگیرم یا ما معامله افغانستان کست ما معین فلانی جور میشم یا ما معین فلانی جور میشم. تو د پوستا کست بند نیسته و تو د جغرافیا کست تو بند نیسته. تو کست از بیکارم نمیشنی که خو صرف سیزن الکشن که ما هستم الکشن سیزنش که تیرشت ما نیم. فرمثال اگر حکومت دگیر از ماست خو ما هستم، اگر حکومت زما برو داشت ما مهاجر شدم د گو ملکای دیگه رفتم باز ما بیکارم باز ما هیچ کار نمیتونم. نه اگر فرمثال تو برای خودت گول کشتی خو تو طرف از گول کانتریبیوشن است تو چیزه تهذیب خو بنیاد چی قد صنعت است، قد تکنولوژی است، قد علم است، قد دولت است، قد ساختار اجتماعی است، قد قانون است، قد تمام از چیز است که تو بنیادایش اشتنی است. آیا مو برای نه کار منی؟ اگر مو برای نه کست میخوای کار کنی بازو زمان کست مو میتونی کامیاب باشی. باز مو میتونی ای از این بیریرز کست از این رود بلاکس که مو داره که دنامی گای دنامی سادات برو بدر میشه، گای دنام اسماعیلی بدر میشه، گای دنام سنی کست برو بدر میشه، گای دنام طایفه برو بدر میشه، گای کست دنامی زبان برو بدر میشه که فارسی و آذرگی کست تقابل شد بدر میشه یا کست ترس و خوف که مثلا کست مور میدانه که مثلا شما اگر یار د استرالیا آمدن شما اگر آذرگی کردین این توخ مطلب افغانا کست برای شما گودن دیپوزیشن کست دمنه سینیت پیش نه که مثلا یک دنه وکیل او کست دیپوزیشن پیش نه که مثلا کست آذرگور کست چند بینچ کنه تو از این چیزا کست بس تو ترس نمخور نه بس کست تو بس درایز تر ادمار روگم میتن بس تو کست همون تر که ما دوباره قصیز زن انگلیز مونم که او تلای که مثلا تو د دیستی وقتی که تو یک قوم پرستی خور تو این گول شش دیگر مو طرف یک سیویلایزیشن موری طرف یک تهذیب موری بس تو د دستای بچای تو دستای دخترو تو کست گولد مای او گولد مطلب سمبولیک دیگه گولد مطلب شی نیست که مثلا کست خالی واقعا طلا واشن تر که مثلا مدارسه بیریه کست گردنوش کست طلا و زونی د دستای چوریای طلا می د گوشورای طلا می او ارزش نداره. اصل دزی دور که مو درو گولد داره گولد چیز است. بیل ما یک تعریف دیگه هم کنم ویدیو بزنم دور دراز شده ما اینترویو سی او اپل را کست گوش میکردم اپل کمپانی کست بازو کست مثلا خبرنگارش پرسان کرد که یاره شما کست چرا د امریکا کست کارخانه خنمیزنه شما کست چرا د چین بردن بازو میگه مردم د ذهن مردم تر مطلب کانسپت جوړ شته کار د چین کست شما مو چیپ لیبر کست ملام شمزو خاطر کست شما میگه نه تر نیسته مطلب میگه مو خاص های تک مطلب کستم فون مو خاص های تک است که مثلا اگر مو د منی امریکا میخوای و ادمار که مو ضرورت داره بریزو که مو جور کنی پیش ببری همیشه کست سر دیگه کست یک قدم پیشتر باشی منی مارکت کست اگر مگه او آدمایی که مو ضرورت داره اگر مور د منی امریکا بیریم مگه مو شاید د منی یک دنه کمره شر فیت کنی اما قز آدم است اما قز ماهر آدمایی که ضرورت مو داره صرف منی کمره میتن فیت کنی منی امریکا لیکن اگر مو د منی چاینا که موری مطلب مگه مو کست د منی چندنه فوتبال فیلد کست استادیومی از فوتبال چندنه استادیومی فوتبال کست تو میتن پر کنی از قز آدم او چیز که مورد چین مبره او اسکیلد آدمای او هنرمند آدمای او های تک آدمای است که اونا واقعا های والا است دیگه او آدمایی که دزو چیزا کار نه مگر نداره د امریکا نداره اون چیز است د چین کست مو داره امزو خاطر مو مجبوری هر کمپنی که میخواد های تک والا کار کنه مجبور ده مجبوره چرکو قز او آدما درن پس وقتی که چرک اونا از خاطر چیز که اونا خودون خور چینای کست خود خور تهذیب خیال نن و اونا کسته دونزو علا کسته سوشنه بزم تا پیش مور امریکا هم تر سوشنه لگال مو کسته عذره مو چی سوچنی آیا مو مطلب کسته اگر تعذیب سوچنی بشک مو ریز استی بشک تایپا استی بشک مطلب مو چیز استی لیکن اگر تو اند گول خود کلیر داشتی بس تو مو فهمی تو چی کار کنی کدام طرف بوری چی کار کنی بس تو ضرورتی سیتی کانسلری نداری تو ضرورتی ام پی بودو نداری تو ضرورتی زی نداری که بلی حکومت باشی سر طاقت باشی تو در هر جای باشی بری قوم کسته تو کار میتنی تو خبر است کی تو د دستای جوانه کسته گولد اندختنی و او گولد چیز است او طلا چیز است او هنر کامیاب است که طرف هر قوم که تو بوری در هر ملک که بوری در هر دروازه که بوری دروازه خواست کنه خودون چی ویلکم کنه ایده نشنه تو صرف یک گلاس شیر ده بنیاد امسایی داری یک گلاس شیر ده بگه خو یار شما مظلومن شما کمزورن شما مجبورن نه گلاس شیر بخور کوریخ پر کو دیگه این بور دیگه
آپسخانی خبر یا دگو ملک دیگه بر این تو جگه نداره. لیکن اگر تو دستای خو او گولد دادی که تر که ما گفتم دزی دو روز مو چطور است که کمپانی خودون چه مجبور میشه باید طرف است تو کسته چرکی ندارن. اگر مو فهمیدی که دستای جوانای خنزولا که مدتی قوم پرستیزم کرد بنیاد موضوع بود که جوانای مو قزویلیبل باشه دختر بچی مو قزویلیبل باشه که هر ملک بر اونا خودونش دروازه برای تو واس کنه بزود زمان مو ترس نخوری از گودنه او غو کی مثلا کسته از گو وکیل او کسته کی بوره د سینیت استرالیا کسته گودنه 24 صفحه دیپوزیشن د خلاف قوم از مو کسته پیش کنه. امیدوارم که مطلب ما جواب شما تنیسته باشم مطلب جواب شما داده باشم. بعضم مطلب اگر کلیر نباشه شما گو سوال داشته باشه نیخ مطلب تاپیک است که ما باید دوباره تفصیل بدیم. سوال تنقید یگون ایده بهتر خیال ضرور قضیه مشارکین و خوشحال میشم. یک جهان تشکر.